سلام خدمت بینندگان عزیز. امروز با رقیه خانم تصمیم گرفتیم که از آقا عابد شکایت کنیم و پرونده‌ای برای مهریه خانم رقیه اجرا بذاریم. سلام. خوب هستید؟ بفرمایید. خواهش میکنم. من اینجا آقا پلیسی اومد. داره شد تا بیا تا بریم مثلا آبدی خاط کنه. وسیلتون رو برداریم بیا. از بدن در آره بفهم. سلام آقا عابد بله درست تشریف بیارید. برامه سر راست کسی با آقا بیا با سرراست بیا سرراست. با بالا. بیا درست صحبت با ماموجه. بله بفهم بیا واسه سید. بله این خانم چه نسبتی با شما داره؟ یا همسر می با همسرت سیت بیرون شد یه چند روزه. خوش فهمم کارشان خوش را یعنی چه؟ وقتی همسریشانه خب الان چیزی به این کل بسین شده داره. چه حقی داری که ایزی همسرت با این اصابته؟ سال پس 4 روز منی کوچه و منی دشت منی بیابون و خطرناکی کلیه سر. بچه منی خواستم اگه خوش بره خوش به سخوی بسره محبوب پا خوش بره پا پته چه کاری؟ چه شی؟ ایگه نیترام باز من نه زندگی همسرشی. سیسی نیتره باز زندگی. ایگه نیترام بود مشکلشون دلیلش. نه زاد چرا میگه دی خانم ایگه دی خانم نیترام باز زندگی مقصر خشتم بزرتون آقا جوابمون باقی. براتون. نه گینا داره چون گینا داره بیدش نه بیا ایلاز روانی به طرف خویه بتام برا بخواسته چی باشه برای بیا مثل برداشت بوری به تلمه بچه‌ها که دست زندگی بردا تا برو داخل تصیب کن. دست برو داخل. برو. آقا الان این کن. این خانم بگو خب درخواست طلاقم ثبت شده. خب جناب سینه طلاقش به اجر نیخش اجر من نشدی چه سرا. ما بین چه چه سرا. سه طلاقش نیدی؟ سینه رو طلاقش بدی؟ میخوام طلاقش کنم با ویس زندگی یعنی بیس زندگی کنه خب پس چیش سرا. سکو یک ماهی می درخواست طلاق دامه ایگو میترم باز زندگی کنم نه طلاق میده نه هم حق میده این کل بلند طول به نام خوشه ایگه نباید زندگی کنی من همچین چیزی بود. خب ایگه ته میایی رو چند رو من که تموم شد کیلومتر که میایی رو با موسیقی مرا الان این خانم با این دستات بچه با بچه سوا منی بیابونیت چطور زندگی کنه؟ خب بیا قشنگ ویس زندگی چه برای کنه چطور ویس زندگی؟ چطور باید سر باید زده کنی یه سره یا زینه مرداشی آوردی که باش ازدواج کنی یوسون باش زندگی کنی میخواد برنامه میشه باباش ازدواج کن این مامچه تا 10 تا زینه هم برسیم چه رابطی داره حق منه به حق من بچه نه به ازدواج کنی شکایت کردم کردم چند درصد آقا طلاق ما به سیکو اگر کار و شکایت بچشه بگو خب جناب عالی باز بیارو طلاقش بدی بگو خب من سفت سختی بهتون خوشی پرونده که حقی خانم ود بجرم بعدش هم میریش این اجرا حقی داره مویا حقی میریش باید بدی یه نیخوا بخش یه نیخوا ایستا میرشه به میریت یعنی چه یه نیخوا طرفه اگر نیخوای زندگی کنی اگر ویدی کنش سرا پیشانه چش سرا مسئولیت چه خشه و بسش با اودنی جره وظیفش آقا این خانم بیاد طلاق بده میرش بنه این خانم میتره میرش بنه اجرا یه حرفل نیسته خوش با طبق قانونی را جلو مثلا چشکی بیای از چه تیگه بیای رو من نگفتم خانم غلط چرا چی میرو لحظه بس ما صاحب کو ندی نکن بیا آقا ویس بیایم که پر زندگی کن چه سال داری تو من کل بزنیم زندگی کنیم ما چه پر زندگی کنیم خب نیست سال داره بیا داخل زندگی کن باید زیرا سر کار اصلا خرجمون هم نیه
من دیگه طلاق نیام خرجمونم آنی برا گوزه وظیفته سعی که درست کار نیست بگو خب ایزینان دستا بچه داره بگو خب خرجشون رو کوری بیاره منی مملکت وی جلونی و وی جلونی منی خب وقتی که نیتران به سازون ده باید پس خوش بر بیاد بس میخوام بس میشونم بس شکایت کنم رقم خانواده‌شون خیلی سکین بچه از سکون الان سکون آقا ایزینه یه موضوع خیلی مهمی که من مطرحش نکردم ایزینه مشکل روانی داره خب اعصاب نداره میتونم باید زندگی کنم چطور ترام خطری چه جون بچه‌لم مثلا جون بچه‌لم در خطر وام میتونم این خطر و جون بخورم سکون کارت قرمز داره یک کد ملی که بزنی حتی من گوشی مثلا مشخصه وقتی مشکل روانی داره میتونم من این کلبت زندگی من مشکل روانی دارم این روانی چه برای زندگی است خود روانی ختم یا آخرین های همان از جهتی من معذورم شکایت کنم آقا طلاقم بی من میگم یه ماه درخواست طلاقم بی بوی بسیار بوم بتونم حق ما بعد بسونم بسیار بوم میره تام باید بچه هیچ وقت نیمت چیزه هیچ وقت بچه من نیمت بچه من چه باره بای روانی بلای سر بیاری یه دارو مصرفی کنه هیچی هم نی الان چای که داری بعدا الان داره معمولی تینه آروم معمولش رفته نمیت استوریت یه حرکاتی به خوش انجام میدی که چند راست تو داری بری نیسته سعی کنید نه ساعت نبا بالا آقا ساعت نبا بالا وظیفه توی همسط ورش جدوری کنید تا موقعی که همسط باید و یه بود بسیار محافظت کنید ها در غیر صورت باید طلاق بدید بگو خب الان یه ده بستگی به قانون داره که بخواه این زندگی کنی یا زندگی یه بستگی به خوش داره یه الان و دست شاکی سکن الان این خانم سکن این خانم خیلی بری داخل کلبه یه با بسیار خیلی کنی بری داخل وظیفه دوری که بری آقا بری خانمت محافظت کنی وظیفه اینه که آقا بری داخلی کلبه خب وظیفه‌مه خب تو باورش بود از یه اندک هر رو نظر یه توی هر هر آقا چیزی یه بده مویده مشکلی مال مشکل شخصی خودتاه حالا خیلی چیکینی خیلی بیفعل نمیسی موچپن نه ما خواهیم را داخل کلبه سلام سعیدم سکون مثل تا بچه دارم خب درسته الان این کلبه حق منه بابا بسیارم برم رو زندگی کنم اول منو چپر مثلا مثل عملیاتی دارم با بیابون هیچ فرقی ناره اینطوری باید زندگی کنی نه همین گوی نیتم باید زندگی همین کلبه زندگی ساعت نبا بالا ساعت نبا سکن خانم محترم سکو یلا دستا بچه داره بگو خب الان هوا اصلا خون نیسته شما خود جزنده و همه نوع حیوان هم میره جون بچه‌ش در خطره چه بخوره تو بچه داری تو فعلا برو زندگی که تا اینه برام منی کلبه اوسو بعد الان کاری کنی یا تا درست کنی یا چیزا ها یه چه بتناره خب من ایتینی جزه ما آدم نیستم یه بچه داره با مثل جون چه بچه‌ش بتناره در من خطره جون خود در خطره یعنی چه جون خود در خطره یعنی چه ساعت بیادومه میادومه. قشنگ حرف بزن خود با مامور دولت زندو ما چند داری میرم از زندون بریم تا زندان تری روانی خطی تو خود چتی که بچه سر درست نکنی رابس بس ما بچه‌لام زحمت چشیم من برای زحمت چشیم سی کل من بچه‌لام میخوام زندگی هیچ گویی هم می‌تونی بخوری غلطی کنی من چندی نزد چی مدینه راست سیکو اصلا نمیفهمه از چی باش حرف زنی بابا یه دم مشکل خطه آقا تو اما یه چی بعدن دو مثلینو یا باید یه چی برو بابا برای من قصر کنی سیستم قصر سیتر علاش دیا بالا مالی بالا همه تنه بالا آی تره یه همسر قانونی شما فعلا همسرش نبینه اتفاقا آبروم نه یه آبروم نبرده عجب من دلخوشی نارم دلخوشی نارم میرم ای زن مجبورم بیا برو بیسو میخوام خرجی تایدو میخوایم ما خرجشون ایدی؟ آه سیکو خب بنویس امضا کن چه خرجی ما نیدی باشه حالا چیزی روانی میره حداقل بگیم ما بریم در هر چپر توان خرج تایدو بتاورم اون رو نبینی درست کردی ساعت درست یعنی چه؟ اسما بیا تو بریم شما چپر از ایسی چی خواه چپر خمیزه خانم محترم شما فعلا هیچ حقی نورید نه حق خوبه حق دارم هیچ حق هم نورید حق دارم هیچ حق نورید الان شما فعلا همسر قانونی آقا نیستی که بخوایم این داخل کل نه بزنید حسن قانونیش نیست نه فعلا نیست هیچ حقی هست نورید دارم چه آبروم با برده رقه خانه خوسته نخواستش ایسومه التماسی کنه آقا سکو سی کلبه هم فهم باید کلبه تم هم با تم زاکنی
همین خانم باید باید امضا خرجیش بود یه چیز نبود شاید درست کردی چی نیست فقط سیکو درست نکنم درد سر سیکو کوچکترین مزاحمتی سیگه و بچیش ایجاد کردین چه خود صحتی ای خانم ها سیک 6 ماه زنده میدن فکر و حال خودتون کنین آها من بعد قصد ساعت نیست. ایگون ساعت 7 نزدیک صحبت دیگه نه حاضر میشه دارن صحبت کنم ساعت 20 سکون چیزی خرجی باید بدی درست خب یعنی اگر شما رفتید کار کردین 3 تا دونه گرده سی خانم تو با خود یکی شدی تاشه باید بدین به این خانم بسیار هزینهش هر چی که داشتین باید وظیفه تنه که فعلا یه نبدی باش طوری سکون اگه خانم بخواش بخواین طلاق بسونی بگو خب ها بخواین طلاق بسونی این خانم میرش اینه اجرا بگو خب ها جناب علی خیلی نوری یا آدم بعد وقت غیر همین کلبه نه تو سونه ویرا میکنه تو سر میتره این ترو. سک قانونی خفه تره بود. خانم سبکو سکو ها درست صحبت کنی ها سکو قانون وقتی قانون بود که بو نیتره و اینی نیست قانون با قانون این رجلا کارش انجام میده درسته الان این زندگی کنن هم خود هم این خانم باید این امضا کنی تو خود امضا کول سکو اون در سر نبودیم ایتونه درد سر نیبود سکون اول سکون بخونش همه چیز داخلش نوشته میشه سه ست نیست بگو خب کوچکترین مزاحمت ایجاد چه است که جفته برام زنده اگه جفت ماشین بیته با ماشینی چیزی چی با ماشین ماشینی بود ستو ماشینی ماشینی بود یا عزت میکنه اگر ای آقا خرجیشونه بده بگو خب قانونش داخل نخواست برای گفتم موتور است اصلا قانونش اگر نیست اینو بلش کی گو شاید درست نکن یک سیاه تو من قصرت نگم اگر اینو کوچکترین بس این خانم باز شکایت چه دم درتون فکر حال خودتون نکن اینو امضا که خانم تام بشه امضا باید امضا کن باید امضا میره امضا کن باید امضا عابد امضا کن سیستم بس شما شو میذارم خانم تا امضا کن باید امضا کن امضا کن تعهد بشی من اذیت نکنی روانی امضاش کو امضا کنم امضاش کن اذیتش نکن. امضاش چیزه نه زیاد خب میکنم معمول قانونه من دست منه قانون من معمول امضا کنم ولش کن. قانون روانیه روانی خطی امضاش کن سری بود شما آقا اگر این خانم یک بار دیگه فقط یک بار دیگه یه لحظه صبر کن صحبت کنم فقط یک بار دیگه و تو شکایت چی اذیت اشردی خرجیشون نده وظیفته کار نه بابره کار پیدا کنی صبح پیدا زنگ زی و مأمور پلیس گوش بده دارم با صحبت کنم ها زنگ زی مأمور پلیس این سری دیگه شکایت دیگه مثل این سری نیست بیان صحبت کنم بریم زندان ای برم جفته برام زندان 6 ماه زندانی دار ای برم ادمون باش معلوم تیز الاس دولت برای خانم کاری نوری خیلی ممنون دست اگر مشکلی چیزی هر چیزی پیدا کردی زنگ بزنی نه باش شماره مون ندارین نه سروان تسی تاوی نیستونی چی مثلا شای صبح شتم این خانم بلنگ همسر شاکی قانونی ای آقای شما فعلا همسر قانونیش نیست شما فعلا نوزادش اینو بفهم خب ما آبروم برده آبروت تا برده میگن ازدواج نکردی یه همسرش دسته تا هم بچه وش داره ای فهمی یا نه خب ناشتا فعلا که داره کار بریم کلبه وکی بس آقا نکن دیاسه کن بحث پیش اومد جلو ای خانم طلا اگر مشکل داره اگر مریضه بجه بعد سی خود درد سری بود اگر این خانم سفت سخت شکایت کنه ویس پاش مطمئن بیچاره و بیچاره دیگه هم خطا هم زینت بلش کن خدا برم خیلی ممنون واقعا ازتون ممنون که به این مشکل رسیده ای شدی اگه واقعا بازم اتفاق است زنگ تو زنم ما در هر کاری داشتین زنگ بزنید نخوام میخوام درست کنم خیلی ممنون خیلی زحمت کشیدید خیلی ممنون با اجازت آقا خدا آقا مواظب باش کن چند بار دارم تذکرت میدم بحثی پیش اومد بین تو این خانم زنگ زد شکایت چه دیگه هیچ جوره حل نمی غیر زنگ باش خیلی ممنون دست نک قربان خدا اینا سربازم تا ماشین جا رقیه خانم شرمنده پول نداشتم بخرم غذای بیشتری بخرم همین نونم خودش خیلی گرون شد نونه 20 تومن بود خیلی ممنون بخاطر موندن من هم راضیم باز خدا را شکر معمول جلو من ترسیم یه مشکل حل کنیم چون اورو خیلی خطرناک از ایرانه باز ایرو حداقل مثلا او سرچ حس با محافظت کنه ایرو باز مثلا خیلی شبیه یه جای امنیه
مثلا نزدیک روستا هم هسته ایترام برم درخواست که مشنه ولی او رو خیلی وحشتناک چون صدای حیوان جلوی من نیترسیم رو بسی مامانی آرتان داخل کلا خواهی ولی زاره میره برام بیارمش حالا مثلا دیاری بو اذیتی کنه بل بخواهش رو میارمش ما خواستی برای باش دردی نبودیم روانی آقای خانم شهرمند پولی بیشتری نداشتم واسهتون خوراکای بیشتری بخرم همین خودشون خیلی شد دونه 20 تومن بودن بازم خیلی ممنون بخاطر موندن هم واسمون زیاده منی واقعا چه و پیر تینوری واسم هم یه نعمت خیلی بزرگیه خیلی ممنون واقعا خدا نشوشی کنم که ترسم حداقل معمولی بیاریم واقعا ازت ممنون میخوام افراطی که حداقل اووردیشون و ترسیم بیام حداقل میچپم بازی نزدیک روستایی به خطر کمتری وجود داره ولی اون رو تنشا خیلی اذیت توبیم نم حشرات هم حیوانات ترسناک دیتر اونده حداقل ایره بابا چنم میکنم با آرامش زندگی کنم بعد آرتان داخل کلبه و خویه دین دار ترچه بری سر میارمش نم اصلا این اجاقه تربیتی داشت نه ماشا نمیخوای کنم چطور با چطوری و گوری ما یعنی این خمونه سکو پیش خطو نکنی من صبح تچی به سال میردم میرم خیلی ویل زندگی کنی باش بر اساس بس من ربطی ناره غلطی کنی با این توی رزمی خالی با اساس یه خمه خب باشه دا برات به آرامش و هر رو جهر رو قای باز واگون فایدهش به سوق گویی هیچی نیسته یارزای فقط ولف یورد سیخم بیکار نیست خواب بیارید بیکار نیستی چی کنی؟ خیلی هم کاری کنی؟ اصلا آیدیش تشنه گسنه چه نه اصلا گم نه بیا کار داشتم اون بیکار تازه اومده تمام اساس لباس میستونم اینو میتونه با آرام بشینی چه بخونی؟ نمیری شناخت کاری کنی باشه بسته اینقدر گسنه ای داشتی آی بیارزن اینقدر گسنه ای داشتی که اصلا دا او هم میخوری هیچ کم نداره چقدر گسنه ای این ترتیب باید بود لفر میرسی؟ از اون دو من نگوتره به قدرتینی خب بیمه یه خود شایستی رو بیشتر بخورد تو درودن کار داره میگم الاف منی 500 تا اینترم برسونم همون چند هرچی اونو همشه خورد در چی خورید اصلا؟ فقط اون یه روانی نبرده بریم زنده ایم بذار برا سلام کن دارم با حرف بزنم صبح هر چی خیلی برابر تا یک به پتوال محمد چی میاردن میاد نیم پات نیم کلو باشه با اساسا استفاده کنه صبح سر کار همه چی سونیوری در تعهده باشه شاید روز مکه بجی بشی تعهده گفتی من رو خرجیتون ایدو یه ده خیالت راحت است دیگه تعهد دانه یعنی فرن بزن نه به تو هی اذیت کن بجی بشی مگو ما هیچی نوریم 3 روز ما کابیم آواره بیم هیچ نخواهدیم باید بسونی بیاریم بیا بیا چه بری باشه چه ارزی برم اساسا اینجا خمونه تا شخدن که توجه نخمو بردیم به چه دیگه با آرامش زندگی کنی نه؟ سکندلش کن بازی چادر داریم جو تا برنگیو